درود بر شما. یه چند وقتی میخوام راجع به قانون بریفالت صحبت کنم، ولی خب هی عقب میندازمش که دلیلش اینه که راجع به بیولوژی یا زیست شناسی زیاد حالا اطلاعی ندارم، مطالعه زیادی نداشتم. شاید بگم مطالعاتم در حد همون دبیرستان و ایناست. هیچی دیگه نخوندم به جز یه سری مقالات این ور اون ور که زیاد کافی نیست، که اصلا کافی نیست. و اینکه یه چیزی بود که یکی از دوستان گفت که حالا جلوتر که میریم راجع بهش صحبت میکنیم. این شخصی که میبینید رابرت بریفالت، این یه جراح فرانسوی بوده و یه سری کتاب نوشته و راجع به مادرها و مادرسالاری و اینا، و یه قانون خیلی مهم داره که ما حالا اینور میخونمش، راجع باش حرف میزنیم. قانون بریفالت چیو میگه؟ میگه زنها نه مردان تمام شرایط یک خانواده رو مشخص میکنن. زمانی که یک زن نتونه هیچ سودی از ارتباطش با یک مرد بگیره، هیچ وقت چنین ارتباطی اتفاق نمیفته، هیچ وقت. و این خیلی جالبه. شما نگاه کنید، همین این اتفاقات چند دهه اخیر رو بهش فکر کنید. اوایل انقلاب شرایط جوری بود، زنان چادری بودن، طرف میرفت چند تا همسر میگرفت فلان. زنان چه لحظه حالا خیلی چیزا تصمیمشون این بود که با مردا چجوری ازدواج کنن، که سریع ازدواج کنن، تو سن کودکی ازدواج کنن، حتی اگه یه زن دومی هم بود مشکلی نداشتن، زیاد بچه دار میشدن. بعد کم کم اومد جلوتر، شرایط تغییر کرد، اومدن فشار آوردن، قوانین رو عوض کردن، اومد جلوتر. الان میگن چی؟ الان میگن نه، ما اصلا چرا ازدواج کنیم؟ اگه خواستیم بچه دار میشیم از یکی، بعد میریم با یکی دیگه بزرگش میکنیم و خیلی چیزای دیگه. کلا شما تو ارتباطات فامیلیتون هم نگاه کنید، مادرتون مشخص میکنه، که اصولا اینجوریه که مادرها مشخص میکنن که شما با این فامیل ارتباط داشته باشی یا نداشته باشی. اینو تو خیلی تو اینترنت هم زیاد میبینید. طرف میاد اومده میگه، پسره بود میگفتش که ما از خانواده پدریمون فقط بابامو میشناسیم. خیلی جالب بود برای من، چون من خیال میکردم فقط خانواده ما اینجوریه، خیال میکردم مثلا اکثرا اینجوریه که با همه جفت خانواده ها ارتباط دارن، ولی اینجوریه که مادر مشخص میکنه. بعد من اینو خیلی دیدم و خیلی دیدم اینجوری که مثلا شما میری توی خانواده ای میبینی اسم پدره اسم بچه رو یه چیزی تو شناسنامه گذاشته، منتها مادر رفته به خانواده‌اش گفته که اسمش اینه و اسمش همون شده و همه هم به همون اسم میشناسنش. مثلا من خودم اینجوریم، بابام اسممو یه چیزی گذاشته ولی مادرم یه جوری صدا میکرده، همه همون جوری صدا میکنن. حالا الان اومدیم سر کاری کم فرق کرده، مثلا تو اسم شناسنامه صدا میکنن و اینا. یا خیلی چیزهای دیگه، مادر مشخص میکنه تو با کی ازدواج میکنی، تاییدش فلانش. یا اصلا خیلی از این کلیشه هایی که وجود داره که طرف میاد میگه آره مثلا مادرم زنگ زده میگه بیا خونه بابات داره میخواد بکشدت، بعد همون لحظه ولی بابای من خوابه. چون این خوب بودن ارتباط شما با پدرتون و مادرتون مشخص میکنه. اینکه چه چیزایی زیر گوشش بگه، راجع به شما چی تعریف کنه، از اون برای شما چی تعریف کنه. خیلی ها هستن مادرشون میان مدام حرفای بعد از پدرشون میزنن، یا پدر بابات اینه. همون اد کمپری که گفتم توی ویدیوهای قبلی، اون همینجوری بود دیگه. مادرش مدام میومد چیزای بد بهش میگفت، کلا تفکرش رو ریخته بود به هم. تو جامعه ما هم الان همینجوریه. حتی تو دنیا حتی شما میبینید مادرها مدام با بچه هستن، مخصوصا الان که ارتباط بچه با مادر و تایمی که بچه با مادر میگذرانه خیلی خیلی بیشتر از تایمی که با پدر میگذرانه، مخصوصا تو اون چند سال اول. و اون چند سال اول قوقا میکنه که تفکر بچه چی باشه. چون یه زمانی بود حالا بچه ها یه سال، مثلا یه سال دو سال، مادر بهش شیر میداد، راه رفتن که میافتاد دیگه، میرفت تو کوچه خیابون با رفیقاش بازی میکرد، این طرف اون طرف. از یه سنی به بعد با مرد بود، با باباش بود، حالا اگه دختر بود بعد میمد با مادرش. اشکال نداره دخترها با مادرشون بزرگ شن. مثلا اینجاست که الان پسرام دارن با مادرشون بزرگ میشن.
پسر میره تا یه سنی که 5 6 سالگی 5 6 سالگی 7 سالگی که هیچ، کلا خونه است. 7 سالگی بعد که میره مدرسه، باز میاد خونه، مادر کلا میدونه این تو مدرسه چی کار میکنه، مادر معلماشو میشناسه. اگه مادر حرف خوب بزنه بگه این درسش خوبه، بابای قبول داره نزنه، هیچی. دبیرستان همینجور، دانشگاهش باز همینجور. من یکی دوستان بود دانشگاه خوب قبول شد، مادرش نذاش بره، فقط سر اینکه به بابای برگشته بود گفته بود که این اگه بره اونجا معتاد میشه و فلان، باباش نذاش بره و حالا یه سری اتفاقات دیگه ای براش افتاد، کلا مسیر زندگیشو تغییر داد. بعدش شما اصلا نگاه کنید، حتی ساعت کاری هم توجه کنی، مادرها مدام تو خونن، مدام تو خونن. بابای میاد از سر کار ساعت 2 3 میاد اگه اداری باشه، بعد دوباره مثلا میخواد بره برای خونه چیزی بگیره میره بیرون. اگه اداری نباشه که دیگه هیچ. 5 و 6 پسر ساعت 12 یا یک از مدرسه میاد تا غروب با مادر است. شبم که دیگه هیچ، یه تلویزیون نگاه کنه، مشقاشو بریم مثل خوابه، تمومه. بعد از دانشگاه هم باز همینه و خیلی چیزای دیگه. حتی ارتباط زن و مرد، حالا این تو خانواده است، ارتباط زن و مرد هم همینجوری. شما به رفقای دختری که داشتید فکر کنید، چه حالا دوست دختراتون چه اونایی که به اصطلاح دختر رفیقای دخترتون بودن، که حالا مرد و زن با هم رفیق نمیتونن باشن، حالا فعلا کاری نداریم. طرف چرا باهاتون بوده؟ چه سودی میبرده؟ همین الان بهش فکر کنید، بگید آقا فلانی مثلا، بگید آقا مثلا فاطمه، خب تو هم بالاخره همه یه فاطمه داشتن دیگه، چه حالا رفیق خودتون بوده، دوست دخترتون بوده، چه همکلاسیتون بوده، بالاخره ببین این چه ارتباطی از یه سودی از ارتباطمون میبرد که با من بود. یه لحظه بهش فکر کنید. من یه رفیق داشتم، درسش خوب نبود، اخلاقش خوب نبود، بعد کلا رفتارش خوب نبود، بعد دختر زد دور و پرش بود. بعد یه طرف برام سوال شد، خب چرا اینجوریه؟ بعد نگاه کردم دیدم این ماشین داره. خیالم نکنید مثلا ماشین خفنی داشته، نه، یه ماشین خیلی قدیمی داشت، خیلی پراید، خیلی خیلی قدیمی. حتی رفیق داشتم یه پیکان خیلی قدیمی داشت. منتها دخترها چون از این سود میبردن، این میرفت دخترها رو میرسوند یا دخترها رو میبرد. شاید هم خیلی کم میبرده ولی بالاخره میبرد. این ارتباط شکل میگرفت، ولی من هیچ سودی نداشتم واسه شون اون تو اون لحظه. بچه‌ها میاد جلوتر، حالا اینو وقتی که شما میرید سر کار خیلی بیشتر حس میکنید. شما تازه رفتید دانشگاه یا اصلا کار ندارید، دانشگاه نرفتید، همه میگن آقا این احمق خره. و یه دفعه کار خوب پیدا میکنید، یه ماشین میخرید، یه خونه میخرید، یا میرید سر یه دانشگاه خیلی خوب، یه آینده دار میشید. یه دفعه کم کم دختر عمه، دختر خاله اینا شروع میکنن سمتتون اومدن، خاله هاتون بیشتر جدتون میگیرن، میای سر سفره میشینی، یه دفعه اون بشقاب خوبه رو میدن به تو، چون دارن میبینن که برات سودی است. کلا ارتباط اینجوریه، چه حالا توی خانواده در نظر بگیری، چه توی ازدواج در نظر بگیری، چه توی روابط دختر پسری در نظر بگیری، کلا همینه. شما میتونی حالا بعد یه مسئله دیگه، رفیقم که گفتم دلیل دومی که دارم که نمیخواستم راجع به این صحبت کنم، رفیقم گفتش که یه کسی بوده که حالا اسمش یادم نیست، فکر کنم اونم خودش روانشناس بوده، اون میگه که بیریفالت لا توی حیوانا هست، آره، و تو انسان ها نیست، چون انسان ها فرگشتشون، اِوولوشنشون فرق کرده، اونقدر از اون قانون پیروی نمیکنن. تو حیوونا که خیلی هست، شما نگاه کنید خیلی از حیوانات هستن که فقط نر تنها کاری که میکنه که ماده رو حامله میکنه، بعد نره میخوردش. خیلی هستن اینجوری، یا خیلی چیزای دیگه، یا مثلا کلا هدف اون نره از تو اون گروه حیوانات این که فقط یه نری رو پیدا کنه، اونو حامله کنه و هیچ کار دیگه ای نداره. بچه‌ها با اون ماده بزرگ میشن دیگه، اصلا این مرگ و زندگیش مهم نیست. مثلا اینجاست که تو روابط هم همینه، تو روابط فامیلی هم همینه. من اون چند وقت پیش داشتم یه چیزی میخوندم،
یه توییت میخوندم نوشته بود دلیل این که شما بچگی فکر میکردید مثلا عموهاتون اینا بدن مادرتون بوده، بعد بزرگ که میشید میفهمید که نه، مثلا خاله هاتون بدترن. یا مثلا یکی دیگه نوشته بود که حرف تلخ عمه از نمیدونم حرف شیرین خاله بهتره. خب اینا واسه چی، این پترن واسه چی داره اتفاق میفته؟ این الگو چرا همیشه هست و همیشه بوده؟ همه این چیزا رو بهش توجه میکنن، بعد یه سنی بهش میرسن، حتی اونایی که بعد بهش نمیرسن و هنوز هم فکر میکنن که آره مثلا این پسر که گفتم میگفت مثلا ما کل خانواده پدریمو با پدرمون رابطه داریم. به خاطر اینه که زنا اینو مشخص میکنن. این همیشه تو ذهنتون باشه. پس چیزی که شما باید از این یاد بگیرید اینه وقتی با یه زنی رابطه دارید یا داره با شما رابطه میگیره، داره باشه صمیمی، شما به این فکر کنید که برای اون چه سودی دارید. این برای اون سوده اومده، میتونید حالا از اون استفاده کنید، اون رو اهرم کنید که حالا مدیریتش کنید، کنترلش کنید. یا اینکه اگه میخواید با یه زنی ارتباط بگیرید، ببینید به چه چیزی نیاز داره، سعی کنید اون رو تو خودتون ایجاد کنید که برای اون سوددار باشه که اون بیاد تو رابطه با شما اگه به این حالا نیاز دارید. اینجوری. ولی به نظر من حالا که دلیلی که من خوشم نمیاد از ارتباط گرفتن همینه. کلا من قبول دارم ارتباط باید سودآور باشه برای تو دو نفر، خب، ولی خیلی وقتا سود مادی میتونه نباشه. من با خیلی صحبت میکنم صرفا به خاطر اینکه خوش صحبتن، یا مثلا بازیشون خوبه، یا آدم خوب، یا آدم درستیه، مثلا بهش احترام میذارم. ولی شما هیچ وقت اینو از طرف زنها نمیبینید بگه آقا من به اون مرده احترام میذارم چون آدم درستیه. نه، به اون مرده احترام میذاره چون پول داره، به اون که چون ماشین داره، به اون که چون ثروتمنده، به اون که چون مقام داره. به این یکم فکر کنید. مسئله جالبیه، چیز خوبی میاد تو ذهنتون. من این در اتاقو ببندم برم واسه ضبط ویدیوی بعدی و اینکه لایک و کامنت و لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، بدرود.